بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. سوره جاثیه آیه 14 میفرماد قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام الله لیجزی قوما بما کانوا یکسبون. ما یک واقعه‌ای داریم در قرآن ازش تعبیر شده به ایام الله. فذکرهم در سوره ابراهیم آیه 5 سوره ابراهیم میفرماد که در مورد ایام الله فذکرهم به ایام الله ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور. به پیامبرانش خداوند دستور بده مردم رو به یاد ایام خدا بیاندازید، روزی که خدا خودشو خوب نشون میده. یوم الله به قول مرحوم علامه طباطبایی روزی است که ظهور خدا خیلی زیاده، یعنی مردم در اون روز با عالی ترین و بالاترین جلوه های خدا روبرو میشن. در روی کره زمین و در تاریخ زمین هیچ روزی به اندازه‌ای که موعود ظهور میکنه و دین حق و دین خدا غلبه میکنه خدا نشون داده نمیشه. قدرت خدا، رحمانیت خدا، حکمت خدا هیچ وقت به این اندازه خدا نشون داده نمیشه. یعنی بالاترین مصداق برای روز خدا تو دنیا روز ظهور موعود هستش. و ذکرهم به ایام الله، این برای هر کسی که اهل صبر باشه و شکر باشه یه نشان است. یه نشان است آدم یاد این ایام باشه که قراره یه زمانی روز خدا هم برسه، یعنی روزی که خدا کاملا خودش رو نشون میده به قدرت، به حکمت، به رحمت. مردم اون روز خیلی خدا بین میشن، با ظهور خدا خیلی جلوه میکنه. با این ظهور خیلی مردم میتونن ارتباط برقرار بکنن. تعبیر یوم الله خیلی مهمه که امام باقر علیه السلام میفرماد یکی از مصادیق ایام الله روزی هستش که قائم ظهور میکنه و قیام میکنه. حالا درباره همین یوم الله که بالاترین ظهور خداست ما دو تا آیه داریم که خیلی اینو کاملا شفاف میکنه. یکیش همین آیه 14 سوره جاثیه است. خیلی قشنگه این آیه، خیلی قوی میکنه انسان ها رو، دلگرمی میده، صبر میده، مثل همون آیه 5 سوره ابراهیم که میگه این برای هر بسیار صبر کننده و بسیار شاکری یه آیه است، یه نشانه است که یاد یوم الله باش، و یاد اون روز خدا باش، روزی که خدا بیشترین جلوه رو میکنه، روزم میرسه حتما. این آیه هم تقریبا همون سیاقو داره. میگه به مؤمنین بگو که یغفروا للذین لا یرجون ایام الله، به اونایی که امیدی به اون آینده ندارن مؤمنین سخت نگیرن. اگه اینا گناه میکنن، جنایت میکنن، ظلم میکنن، صبر کنن. مؤمنین یغفروا، بگذرن فعلا. یعنی دنبال این نباشن که حتما از اینا انتقام بگیرن، تحمل کنن. این هست، این استکباره هست، داریم میبینیم دیگه تو جریان غزه، ما داریم میبینیم داره این هستش. اما همونطور که رهبر عزیزمون فرمودن، درست این جنایت هست، جان خراشه، اما پیروزی رو در پی خواهد داشت. شما هیچ وقت فکر نمی‌کردید که این جمعیت کوچیک بتونن یه همچین پیروزی رو تو دنیا رقم بزنن، یک همچین ده‌ها و صدها میلیون انسان رو بیارن بسیج کنن علیه استکبار. اصلا چجوری میشد امکان پذیر بود یه اتفاق بیفته؟ یه پیروزیه. درسته یه تعدادی دارن کشته میشن، اما این خون اونها یک ذرهش، یک قطرهش هدر نمیره. قرآن میگه که به مؤمنین میگه که تحمل کنید. اونایی که امیدی به اون آینده ندارن، لا یرجون ایام الله، شما تحمل کنید، صبر کنید که چه بشه؟ لیجزی قوما بما کانوا یکسبون. خدا قراره اون کسانی که ایمان ندارن رو به خاطر اکتسابات بدشون جزا بده. تا اون موقع تحمل کنید، تا اون موقعی که قراره همه حق بر همه باطل غلبه پیدا بکنه و ریشه اینها کنده بشه. میگه یغفروا، رد شید و تحمل بکنید، به کار خودتون و وظایف خودتون عمل بکنید.
بدون که اتفاقات هست، این ظلم ها هست، این تلاش ها هست، این کفر ها هست، اما خدا داره آرامش میده، میگه به همشون بگو یغفروا، رد شن، روی این نمونن، چون بمونن نمیتونن به وظایفشون عمل بکنن، نمیتونن پیشرفت بکنن. میگه خب بله ظلم هست، چیکار کنیم؟ ظلم هست، الان فعلا غلبه با اون هست، شما اون آینده یوم الله رو ببینید. لذا این بشارت رو داره میده. یه آیه دیگه هم هست که بازم خیلی بشارت خوبی هست، سوره هود آیه 86: بقیت الله خیر لکم ان کنتم تعلمون. بازمانده خدا، جانشین خدا، بازمانده است. بقیت الله خیلی شفافه. بازمانده خدا یعنی اونی که از خدا، اون خلیفه‌ای که از خدا باقی مونده و هست روی زمین، اون خیر لکم، به نفع شماست، برای شما اون بهتره اگه بدونید. اگه بدونید بشارت میده یه قرار این بیاد، اون برای شما خیلی بهتره اگه بدونید. بقیت الله خیر لکم. مثلا این 3 آیه خیلی به هم نزدیک هستش، مفاهیمشون کنار هم که میذارید خیلی لذت بخش، امید آفرین، حکیمانه و قدرت آفرین هستش. نکته جالب این هستش که معصومین گفتن وقتی که این منجی ظهور میکنه، روزی که ظهور میکنه، خودش رو به عنوان بقیت الله معرفی میکنه، یعنی تکیهش رو به خانه کعبه میده، میگه من انا بقیت الله، من بقیت الله هستم. و جالبه که میفهمد که انسانهایی که با او بیعت میکنن همه او رو با همین اسم خطاب میکنن، یعنی بهش میگن السلام علیک یا بقیت الله، سلام بر تو ای بازمانده خدا، یعنی خلیفه خداست روی زمین. با خلیفه های دیگه از دنیا رفتن به شهادت رسیدن، این مونده، این منجی مونده تا اون غلبه دین خدا رو تحقق بده.